روش‌های زیادی برای نصب نیتن روی سیستم شخصی وجود داره. داکر یکی از اونهاست و ویدیوهای زیادی هم برای نصب نیتن با استفاده از داکر روی سیستم شخصی قطعا دیدید. توی این ویدیو می‌خوایم روش‌های دیگر رو هم بررسی بکنیم و البته در آخر هم مقایسه می‌کنیم این روش‌هایی که توی این ویدیو یاد می‌گیرید چه فرقی با داکر داره و داکر کجا استفاده بشه شاید بهتره. خب سلام، خیلی خوش اومدید به یک ویدیوی دیگه. توی این ویدیو میخوایم در مورد نصب نیتن روی سیستم شخصی صحبت بکنیم. شاید با شنیدن نصب با استفاده از داکر یکم پیچیده به نظر برسه فضا براتون، در حالی که اینطوری هم نیست، ولی خب به هر حال توی این ویدیو از داکر صحبت میکنیم آخر ویدیو و میگیم داکر و استفاده از داکر برای نصب نیتن کجا به درد میخوره، ولی میخوایم مستقیما از خود نود و با استفاده از فضای ترمینال نیتن روی سیستم شخصی نصب بکنیم. گام به گام جلو میریم و برای اینکه درگیر وارد کردن کامند توی ترمینال نشید یه فایل ریدمی براتون درست کردم که لینکش رو میذارم پایین پست و میتونید از این استفاده بکنید و بدون اینکه حالا نیاز باشه چیزی رو تایپ بکنید، صرفا دستورها رو که حالا توی این ویدیو با هم مرور میکنیم استفاده بکنید و پیش برید و نیتن رو نصب بکنید. خب اول از همه بگم که نیتن کور اصلیش، هسته اصلیش با جاوا اسکریپت نوشته شده. خیلی از سایت ها اون اوایل که اینترنت اومده بود با جاوا اسکریپت نوشته می شدن و به خاطر همین برای اینکه ران بشن، برای اینکه نمایش داده بشن، ما مرورگر نصب می کردیم روی کامپیوترمون و اون مرورگر یه چیزی داخل خودش داشت که میتونست اون جاوا اسکریپت ها رو بفهمه و سایت رو به ما نشون بده و ما باش کار بکنیم. حالا فرض بکنید ما میخوایم نیتن رو خارج از این فضای براوزر عملا اجراش بکنیم، پس نیاز به یه هسته‌ای داریم که اون هسته اون نود جی اسه. یعنی شما اگر بخواید نیتن رو نصب بکنید روی سیستم شخصی به هر روشی، حتی با روش استفاده از داکر هم همینطوره، به نود جی اس احتیاج دارید. نود جی اس یک انوایرمنت، یک فضاییه که توش میتونید اپلیکیشن های نوشته شده با استفاده از جاوا اسکریپت رو ران بکنید. پس اولین قدمی که باید انجام بدیم توی نصب نیتن روی سیستم شخصی اینه که چک بکنیم آیا نود جی اس روی کامپیوترمون هست یا نه. ترمینال رو باید اول باز بکنید. اگر که مک او اس دارید کامند رو بگیرید، اسپیس رو بزنید و اینجا کافیه فقط بنویسید ترمینال و باز میشه. اگر هم ویندوز دارید فکر میکنم پنجره آر رو میزدید، یک مدل یک پنجره ران براتون باز میشد و اونجا بنویسید CMD، ترمینال رو براتون باز میکنه. خب چک کنیم ببینیم نود رو نصب داریم یا نه. میتونم بنویسم نود -v، این رو اینجا هم داریم براتون نوشتم. و بعد از اینکه چک کردیم نود نصب هست یا نه، حتما این رو هم چک بکنید npm-v که عملا npm ابریویشن نود پکیج منیجره که باید حتما اون باشه برای اینکه بتونید نیتن رو نصب بکنید. حالا یعنی چی؟ این چیه؟ نود که گفتیم یه فضایی که کدهای جاوا اسکریپت رو ران میکنه، نیتن هم با جاوا اسکریپت، پس با استفاده از اون میتونه ران بشه. npm چیه؟ npm نود پکیج منیجر. ببینید نود یه مثال خوبش اینطوری میشه، مثلا شما اگر گوشیتون آیفونه، برای نصب اپلیکیشن های اپل، اون آیفونی که دارید، میرید توی اپ استور. اون اپ استور کل پکیج هایی که شما میتونید به عنوان اپلیکیشن نصب بکنید روی دستگاهتون رو داره و اونجا میتونید از اونجا میتونید اونها رو دانلود بکنید. npm هم دقیقاً همونه، منتها نمیاد اپلیکیشن های اپل رو طبیعتاً اونجا قرار بده. اون اپلیکیشن هایی که به نود نیاز دارن برای اجرا شدنشون توی اون npm هست. یعنی شما با استفاده از npm میتونید اپلیکیشن هایی که اون نود میتونه اجراشون بکنه رو فراخوانی بکنید، نصب بکنید روی سیستمتون. پس این تعریف نود و
npm و مقدمه کار برای نصب انیتن روی سیستم شخصی. خب اگر نود یا npm رو نداشتید چیکار بکنید؟ اینجا یه دونه لینک براتون گذاشتم nodejs.org. برید داخل این سایت و بسته به سیستم عاملی که دارید توی قسمت دانلودز اقدام میکنید برای نصبش. حتما ورژن LTS یا latest stable version هست. این برای latest stable version باید باشه. LTS stands for بگیم long term support. آره long term support هست، یعنی اون ورژنی که مدت زیادی پیش روش هست که همچنان ساپورت بگیره. حتما یه دونه LTS رو دانلود کنید و بعد هم نصب بکنید. هیچ ایرادی نداره که هر کدوم از اینها رو انتخاب بکنید، ولی پیشنهادم اینه که حتما گفتم هیچ ایرادی نداره، بعد رو میگم حتما، ولی خب MVM و NPM رو استفاده بکنید. اینم نود ورژن منیجمنته که حالا داستان دیگه داره، شاید توی ویدیوی دیگه لازم شد در موردش صحبت میکنید. پس اینطوری هم نود رو نصب میکنید روی کامپیوترتون و بعد از اینکه نصب کردید بیاید این دو تا دستور رو، یعنی node-v و npm-v رو بزنید و مطمئن بشید که نود نصبه. بعد از اینکه اطمینان پیدا کردید نود روی کامپیوترتون نصب شده و npm رو هم دارید، میتونیم بریم سراغ نصب انیتن. خب ببینید توی همین فایلی که اینجا براتون گذاشتم دو روش رو معرفی کردم برای نصب انیتن. یکی با استفاده از npx هست و یکی هم با استفاده از همون npm'i که نصب کردیم. فرق این دوتا چیه؟ جفتشون از یک جا اون پکیجی که ما میخوایم نصب بکنیم رو فراخوانی میکنن، یعنی از همون npm. منتها این npx که دستورش هست npx انیتن، کاری که میکنه اینه موقتا میاد انیتن رو نصب میکنه روی کامپیوترتون. منظور از موقتا چیه؟ یعنی اینکه نمیاد یه فولدر واسش بذاره انیتن رو اونجا نصب بکنه و دیگه شما همیشه از طریق سیستمتون به اون فولدر دسترسی داشته باشید و اجراش بکنید. نه، برای هر بار ران شدنش نیاز به اینترنت داره. یعنی اول به npm نگاه میکنه، آخرین ورژن رو نگاه میکنه، اگر کشی داشته باشه و نیاز به دانلود نداشته باشه که دانلود نمیکنه، اگر نیاز به دانلود داشته باشه باز هم دانلود میکنه و بعد انیتن رو براتون ران میکنه. آخر ویدیو میگیم که چرا این روش رو معرفی میکنیم. روش خوب و سریعی هست و کاری هم که فقط باید بکنید اینه که این فایل رو که در اختیارتون قرار دادم این رو کپی کنید، npx انیتن رو اینجا پیستش کنید و اینتر رو بزنید. یک مقدار طول میکشه چون میخواد نصب بکنه انیتن رو. یه پیغام بهتون میده، میگه که آیا ادامه بدم، که شما یه وای مینویسید به من یس و اینتر کنید. یکم طول میکشه تا بیاد دانلود کنه و نصب بکنه و بعد از اینکه نصب کرد عملا انیتن روی کامپیوتر شخصیتون در دسترسه. خب نصب شد. یه تعداد نسبتا زیادی وارنینگ دریافت میکنید حین دانلود و نصب انیتن با استفاده از روش npx و در آخر هم بهتون این پیغام رو میده، میگه که کلید او رو فشار بده که توی براوزر براتون باز بکنه انیتن رو و این کار رو که انجام بدید ببینید که روی لوکال هاست و روی پورت 5679. البته این پورت 5679 که من گذاشتم رو خودم عوض کردم و گذاشتم روی 5679. حالا عوض کردن پورت چطوریه؟ دستورش اینجا براتون گذاشتم. برای ویندوز متفاوته، برای لینوکس یا مک او اس هم خب متفاوته. اگر مک او اس هستید میتونید این رو بزنید، این دستور رو بزنید و عملا کار براتون انجام میده. منتها الان در حال ران کردن انیتن و توی صفحه ستاپید و مطابق با ویدیوهای قبلی میتونید راحت انیتن رو اینجا ستاپ بکنید و برید داخل و یک ورک فلو هم بسازید. خب ما لازم نیست این کار بکنیم. این صفحه نود رو هم ببندیم، بیایم اینجا. برای اینکه اینو ببندیم کنترل رو میگیریم، سی رو میزنیم، متوقف میشه اجرای انیتن و اون دستوری که کپی کردیم برای عوض کردن پورت رو اینجا میذاریم و پورتی که عموما انیتن
نصب میشه روش 5 6 7 8. من این رو که بزنم عملا این تغییر پورت رو انجام میده و 2 مرتبه ران میکنه و شما اگر او رو بزنید ببینید که ران شد روی پورت 5 6 7 8. حالا این دستور به چه درد میخوره؟ شما توی روش npx اگر که خواستید n8 رو ران بکنید و پورت حالا 5 6 7 8 تون اشغال بود، یه پیغام بهتون میده، میگه که این پورت اشغال، شما با این دستور میتونید n8 رو روی پورت دیگه ای بیارید بالا. خب یه نکته ای که بعد از نصب n8 روی سیستم شخصی خیلی ها بهش اشاره میکنن اینه که خب به طور مثال شما میخواید n8 رو با استفاده از n8 یک ربات تلگرامی بسازید. خب تلگرام خیلی حساسه به اینکه آدرس هایی که باشون در ارتباطه حتما سیکیور باشن، یعنی آدرسشون این ابتدای کار HTTPS باشه. خب خیلی از سایت هایی هم که شما بخواید باشون کار بکنید هم همینطورن، عملا همه سایت ها این سیکیوریتی رو دارن، یعنی توی آدرسشون HTTPS داره، یعنی این سیکیور بودن خیلی مهمه. برای تلگرام خیلی مهمه وقتی میخوای از طریق نیتن باهاش ارتباط برقرار بکنی که حتما این SSL سرتیفیکیت یعنی HTTPS بودن آدرس وجود داشته باشه. خب یعنی اینجا ما به مشکل میخوریم. برای حل این مشکل میتونید از این دستور استفاده بکنید و با این دستور عملا یه آدرس موقت از خود کلود نیتن میگیرید و با استفاده از اون میتونید حالا ربات تلگرامیتون روی سیستم شخصی امتحان بکنید. من این رو رام بکنم و یه سری نکته هم داره خدمتتون بگم. این قسمت رو کپی میکنیم، بیایم اینجا و npx n8 این سر جای خودش میگه که یک تانل بزن و از طریق همون npm و پکیج n8 خودش متوجه میشه چه کاری باید انجام بده و در نهایت یه آدرس به شما میده که با استفاده از اون آدرس میتونید یک آدرس حالا سرتیفیکیت سکیور داشته باشید برای اینکه حالا میخواید یک در ربات تلگرامی رو با استفاده از n8 اگر استفاده بکنید یا رباتی رو بسازید دیگه این آدرس در اختیار شماست. حالا نکته خیلی مهم اینه که این روش به هیچ عنوان یک روش دائمی نیست. شما فقط در موقعیتی که میخواید یک فلوی رو امتحان بکنید، یک ربات تلگرام رو ساختید، میخواید فلوش رو مطمئن بشید که خوب ران میشه و روی اینترنت مشکلی ندارید، از این روش استفاده بکنید. به هیچ عنوان این آدرس رو نگه ندارید و بگید خب کامپیوترم روشن باشه، ترمینالم هم باز باشه، این آدرس اینجا باشه و رباتم بتونه ران بشه. نهایتا اگر این کار کردید 1-2 ساعت، بیشتر از اون واقعا امن نیست. چرا که شما عملا از یک مسیری با اینترنت در ارتباطید که اون مسیر برگشت یعنی به سمت کامپیوتر شما رو هم باز گذاشته و ممکنه مورد حمله قرار بگیرید. خب اینها رو ببندیم. کل موارد مرتبط با روش 1 همین بود. در آخر شما هر موقع خواستید ترمینالتون رو متوقف بکنید کنترل رو باید بگیرید C رو بزنید. همچنین اگر خواستید که کش اطلاعات حالا اون پکیج هایی که از سمت npm نصب کردید رو پاک بکنید این دستور رو بهش میدید. فرقی نداره توی لینوکس، مک او اس یا ویندوز میزنید npm کش کلین و فورس رو میزنید و اینجا کش رو پاک میکنه. این به این معنی نیست که فلوهای شما پاک بشه. فلوهاتون که با استفاده از حالا روش npx n8 رو نصب کردید و ساختید پاک نمیشه. فقط در صورتی فلوها پاک میشه که به این صورت بیاید ریموو بکنید فولدر n8 تون رو. یعنی اگر بیاید این دستور رو بزنید کل فلوهایی که ساختید رو هم پاک میکنه. این دستور هم ای کاش من از هم اول یه مقدار بزرگ کرده بودم ترمینال. این دستور هم چی میگه؟ میگه که ریموو کن و ریکرسیو باشه این ریمووی که انجام میدی و همچنین فورس هم باشه این فولدر رو و
اینطوری کل اون فولدری که انیتنتون روش نصب بوده ریموو میشه و شما اگر اینجا بزنید which n8n رو نمیشناسه. خب این از روش npx، یک روش خیلی سریع برای اینکه n8n رو نصب بکنید روی سیستم شخصی. خب روش دوم که توی داکیومنتیشن خود n8n هم اومده، استفاده از npm و -g هست. خب این روش امنیه، عملا میتونید این رو انجام بدید. منتها اونهایی که سیستم عاملشون مبتنی بر یونیکسه مثل لینوکس و مک او اس، به خاطر لایه های امنیتی بیشتری که توی حالا پرمیشن های سیستم وجود داره، ممکن یک ارور اکسس دیناید بگیرید، یعنی اینکه بهتون بگه شما اجازه این اقدام رو ندارید، که برای رفع دائمی اون مشکل، حداقل برای کار با نود و npm، کاری که باید بکنید اینه که این دستور رو اجرا بکنید توی ترمینالتون. من از قبل این کار کردم، بنابراین حالا اینو اجرا بکنم احتمالا میگه already exist. ببینیم چه پیغامی میده. اگر این کار رو انجام دادید، بعد از اون این دستور رو بزنید، چه توی ویندوز چه توی مک، دیگه اروری دریافت نخواهید کرد. خب من این دستور رو که وارد کردم مثلا حواسم نبود این دو قسمتی که این پایین بود، من فقط میخواستم این پوشه رو بسازم، npm گلوبال رو بسازم و بعدش تنظیماتش رو بذارم که دیگه وقتی از npm برای نصب n8n استفاده میکنم به ارور نخورم. ولی این دوتا رو هم کپی کردم و اینجا پیست کردم و الان داره از طریق npm n8n رو نصب میکنه. تفاوت npx و n8n در اینه که npm میاد تمام اون چیزی که توی پکیج n8n هست رو روی کامپیوترتون میذاره و بعد از اون شما هر بار که میخواید n8n رو اجرا بکنید، فقط کافیه ترمینال رو باز بکنید، بنویسید n8n و اینتر رو بزنید. این هم که توی حالت لودینگ مونده و الان هم حالا اون وارنینگ های مثل قبل اون وارنینگ ها رو داره میده، داره دانلود میکنه و نصب میکنه روی کامپیوترتون که بتونیم n8n رو اجرا بکنیم. برای ویندوز هم دقیقا دستورش به همین صورت هست. برای تغییر پورت هم اگر که نیاز داشتید پورت رو تغییر بدید، باز از همین دستور استفاده بکنید. دستوری که توی ویندوز میتونیم اجرا بکنیم هم اینجا هست. حالا منتظر بمونیم که n8n نصب بشه و ببینیم که به راحتی قابل اجرا هست و مراحل بعدی رو خدمتتون توضیح بدم. خب همونطور که میبینید n8n نصب شد و همون پیغام قبلی مثل خروجی npx رو داد، یعنی گفت کلید او رو بزنید که n8n رو باز بکنید و میبینید که روی پورت 5678 n8n ران شد و شما میتونید ستاپ رو انجام بدید. دقیقا مثل انجام ستاپ به شیوه‌های دیگه حالا کار با n8n هست و تفاوتی نداره، بنابراین نیاز نیست این مرحله رو بریم. نکاتی که وجود داره با هم مرور بکنیم. اگر از روش npx استفاده بکنید، هر بار که میزنید npx n8n، یعنی این دستور این بالا رو وارد میکنید، آخرین ورژن n8n برای شما نصب میشه، یعنی هر بار از آخرین ورژن استفاده میکنید. ولی وقتی npm install globally n8n رو میزنید، یعنی این -g n8n رو میزنید، عملا نصب میکنه تمام اون پکیج n8n رو روی کامپیوتر شخصیتون. بنابراین پس از یه مدت اگر آپدیت بیاد، شما باید آپدیتش بکنید. برای انجام آپدیت این دستور رو بزنید npm update -g n8n و به راحتی n8n آپدیت میشه. این هم که برای پاک کردن کشه، دقیقا مثل قبله. و اگر خواستید دیلیت بکنید، حتما uninstall -g رو بزنید که بره دقیقا کل اون فولدری که داره عملا n8n از اون استفاده میکنه رو پاک بکنه و uninstall بشه. اگر در جریان نصب یا استفاده هر مشکلی
وجود داشت یا به هر مشکل جدیدی که توی این ویدیو اشاره نشده بود برخوردید، حتما توی کامنت ها بگید که اگر بتونم حتما راهنمایی میکنم. موضوع خاصی وجود نداره، این همون توضیح اکسس دینایی هست که خدمتتون گفتم، بیشتر توی مک او اس اتفاق میفته. توی ویندوز خیلی بعیده که اتفاق بیفته، منتها اگر چنین شرایطی داشتید حتما توی کامنت ها بگید. یه مقایسه بخوایم بکنیم این دو روش رو، روشی که از NPX استفاده میکنیم برای نصب N8، کل پکیج به صورت دائم روی کامپیوتر نصب نمیشه و هر بار یه کشی رو ذخیره میکنه اون بار اولی که نصب میکنیم، ولی هر بار که وصل میشه آخرین ورژن رو برمیداره و اطلاعاتش رو میریزه روی کامپیوترتون و شما استفاده میکنید و وقتی ترمینال رو میبندید دیگه صرفا اون کشه میمونه، ارتباط قطع میشه با اینترنت و شما N8 رو ندارید روی کامپیوترتون. اگر فلو بسازید با روش NPX بعد از بستن N8، توی یکی از ویدیوها دیدم گفته بودن، توی چند تا ویدیوها گفته بودن که اون فلوها از بین میره. نه، طبیعتا چنین چیزی نیست، فلوهاتون رو دارید و بهترین حالتی که میخواید از NPX استفاده بکنید، یعنی اینطوری بگم که چه موقعی بهتر از NPX استفاده بکنید؟ وقتی میخواید سریع N8 رو بیارید بالا و روی سیستم جدید نمیخواید کامل نصبش بکنید روی سیستم، NPX رو بزنید، N8 میاد بالا، یه چیز رو نشون میدید یا امتحان میکنید، بعدم میبندید و تموم میشه. ولی npm-g که گلوبالی پکیج رو کامل میذاره براتون روی سیستم، عملا به تمام فایل ها دسترسی دارید، تمام فایل ها به صورت پرمننت دائمی روی سیستمتون ذخیره میشه، دیتاتون طبیعتا میمونه مثل قبلی. و حالا این ستون ایزوله رو هم توضیح میدم و هر روز هم بخواید N8 رو باز بکنید فقط کافیه ترمینال رو باز کنید، بزنید N8 اینتر و تمام میرید داخل N8. این نکته هم یادتون نره اگر خواستید از سانل استفاده بکنید که سیکیور باشه آدرستون و به طور مثال یک ربات تلگرامی ران بکنید، این کار موقتیه و به هیچ عنوان دائمی نیست. خب حالا این ستون ایزولیشن چیه که این دوتا جفتشون توش نوعه؟ ببینید شما داکر رو که بخواید یاد بگیرید، توی ویدیوی بعدی در مورد داکر هم صحبت میکنم. چند تا مزیت داره داکر، مثل اینه که شما روی سیستمتون، روی کامپیوترتون یه کامپیوتر کوچیک یه گوشه از کل کامپیوترتون تعبیه میکنید و توی اون کامپیوتر کوچیک اون نیازمندی های نرم افزاری که میخواید ازش استفاده بکنید رو اونجا نصب میکنید. به طور مثال N8 فهمیدیم که به نود احتیاج داره، خب نود رو اونجا نصب میکنیم روی اون کامپیوتر کوچیکه و بعد اونجا ازش استفاده میکنیم. پس یه فضای ایزوله توی کل سیستمتون درست میشه و اونجا میتونید استفاده بکنید. حالا اگر روی سیستم شخصیتون مستقیم بیاید N8 رو نصب کنید، ممکنه بعدن یه ورژن جدیدی از نود بیاد و یه سری کانفلیکت بخورید برای استفاده از N8 مجبور بشید N8 رو پاک بکنید دوباره نصب بکنید، از این دردسرها داره. ولی توی داکر همه چیزتون تحت کنترل خودتونه، چون اون داکر رو گذاشتید صرفاً برای ران کردن N8 و چیزی رو ارتقا نمیدید که یه وابستگی به چیز دیگه داشته باشه و ارتباط با N8 خراب بشه. بنابراین اون فضای ایزوله با داکر مهیا میشه. خب این برای سیستم شخصی خوبه آیا؟ آره، چرا که نه. ولی بهترین استفاده از داکر موقعی که شما میخواید روی یک VPS یا یک سرور مجازی N8 رو بیارید بالا، اونجا قطعا باید از داکر استفاده بکنید که همه چیز ایمن باشه و بتونید از N8 به راحتی استفاده بکنید، که توی ویدئوی بعدی در مورد استفاده از داکر و نصب N8 روی یک سرور مجازی صحبت خواهیم کرد. امیدوارم که این ویدیو مفید بوده باشه براتون. وقتتون بخیر، خدا نگهدار.